در شهر و ولایت مسکو عملیات ضد مهاجران غیر قانونی با نام میگران 2015 جریان دارد و بر پایه اطلاع شام 22 اکتبر بیش از 1100 مهاجر با گمان نقض مقررات مهاجرت بازداشت شدند، ولی هنوز هویت آنها مشخص نشده است. دیپلمات‌های تاجیک در مسکو میگویند که برای آنها هنوز اطلاع درباره شهروندان بازداشت شده تاجیکستان نرسیده است، ولی از آنکه این ریدها در ساختمان و نقلیات جریان میگیرند احتمال می رود که شمار شهروندان تاجیکستان هم باید زیاد باشد. درباره آنکه این عملیات چگونه جریان میگیرد حالا از شهر مسکو با ما امید بابامتوف خبرنگار رادیوی آزادی نقل میکند. خادمان پلیس با یاری آمان در یک ساختمان کوچه زریشنه در غرب مسکو 500 شهروند جمهوری‌های شوروی سابق را بازداشت کردند. در کورکینا 100 نفر از جمله شمار زیاد شهروندان تاجیکستان را بازداشت نمودند. تنها در منطقه شمالی و غربی مسکو حدوداً 600 نفر بازداشت شده است. از میان آنها 89 نفر به جوابگری مأموری جلب شدند. همه این در چارچوب عملیات میگران 2015 هم جریان میگیرد. این عملیات با امر وزیر کارهای داخلی شهر مسکو شروع شده از 19 اکتبر تا 10 نوامبر ادامه میکند. این چنین نقلیات خصوصی خارجی ها نیز تفتیش می شود. پلیس میگوید که ارتباط این نفران را با یک قطار جنایت‌های حمله به زنان و قانون شکنی های دیگر میسنجد. امید گفته میشد که این رید از پیش برنامه ریزی شده است. مقامات تاجیک هم میگفتند که انتظار این شب و روز جریان گرفتن تفتیش ها هستند، ولی تا کجا عملیات با رعایت حقوق مهاجران شهروندان خارجی جریان دارد؟ بخشی اساسی بازداشت شده ها از مقررات تحقیرآمیز سنجش و تفتیش میگذرند، چون که سندهایشان هیچ مشکل ندارد و هم یگان قانون شکنی نکردند. بعضی حالت ها خادمان پلیس از آنها پول طلب میکنند. عین زمان در حالت های جداگانه بر اساس شکایت هایی که به ما هم میرسند بعضی بازداشت شده ها بدون اساس مورد دپارت یا اخراج قرار میگیرند. امید بابامتوف خبرنگار رادیوی آزادی از مسکو با ما صحبت میکرد.